اعضای محترم پارلمان و سنای ایتالیا، آقای پرزیدنت کامپیلی، دوستان ارجمند مقاومت ایران، از دیدار با شما در خانه دموکراسی ایتالیا خوشوقتم. از طرف مردم و مقاومت ایران قدردانی می‌کنم از حمایت اکثریت اعضای مجلسین ایتالیا که در بیانیه خود یک راه حل واقع بینانه، دموکراتیک و مردمی رو برای حل بحران ایران مورد تأکید قرار دادند. من امروز اینجا به خانه دموکراسی مردم ایتالیا اومدم تا از جانب مقاومت سازمان یافته مردم ایران برای صلح و آزادی ایتالیا و اتحادیه اروپا را فرا بخوانم که قرار بگیرند در کنار مردم ایران و مقاومت ایران. در مرداد سال گذشته در همین پارلمان من تصریح کردم که خامنه‌ای به قیمت نابودی کشور می‌خواهد سرنگونی حتمی رژیمش را به عقب بیاندازد. در ماه‌های بعد اون برای حفظ رژیمش راه نابودی کشور رو در پیش گرفت. ابتدا با کشتار بیرحمانه هزاران نفر در قیام دیما و بعد از اون باز کردن درهای کشور به روی یک جنگ. امروز استبداد دینی در تنگنای سختی قرار گرفته. با این حال کمترین فاصله‌ای از استراتژی همیشگی خودش نگرفته و همون استراتژی شومی رو داره ادامه میده که از سرکوب مردم ایران، برنامه بمب‌سازی اتمی و صدور جنگ و تروریسم تشکیل شده. بعد از امضای یادداشت تفاهم برای پایان جنگ با آمریکا، رهبر جدید این رژیم بلافاصله نارضایتی خودش رو ابراز کرد و نوشت علل اصول نظر دیگری دارد. نارضایتی اون و مخالفت جناح‌های رژیم با این تفاهمنامه گویای یک حقیقت مهم است. و همچنان که مسعود رهبر مقاومت گفته، این رژیم بدون جنگ آینده و هیچ شانسی ندارد. دوستان گرامی، در 4 دهه گذشته در جهان غرب سیاست غالب تلاش برای تغییر رفتار این رژیم بوده، اما نتایج معکوسی به بار آورده، زیرا به جنگ راه برد. اکنون این سال اهمیت ویژه‌ای پیدا کرده که راستی سیاست صحیح در مقابله با این رژیم چیست؟ روند اوضاع نشان می‌دهد که تا این رژیم هست، تأکید می‌کنم تا رژیم آخوندی بر سر کار است، منطقه روی صلح و آرامش نمی‌بیند و نخواهد دید. هر مقدار هم که منابع مالی و قراردادهای تجاری دریافت کند، باز از جنگ افروزی دست بر نمی دارد. و این تصور اشتباه است که گویا در آینده روزی خواهد رسید که این رژیم دشمنی با جامعه ایران و همچنین دشمنی با جامعه جهانی را کنار بگذارد و از در صلح و همزیستی در بیاید. چنین چیزی 48 سال گذشته رخ نداده و هرگز رخ نخواهد داد. این هم نه از روی دیوانگی یا یک تعصب کور برای این رژیم است، بلکه بر اساس یک محاسبه سیاسی است. بقایای رژیم بیش از هر طرفی خوب می‌دانند که عقب نشینی از جنگ و سرکوب و تروریسم و بمب اتمی حکومتشان را به سرعت به سمت سرنگونی می‌کشاند. عراقچی وزیر خارجه کنونی رژیم گفته اگر قدم عقب بگذاریم
دیگر معلوم نیست تا کجا باید عقب برویم. باز اون اضافه میکنه این به نظر من بزرگترین چالش ما، یعنی چالش رژیم ملا هاست. باید خاطر نشان کنم اینجا که سیاستی که این چالش مرگبار رژیم رو درک نکرده نمیتواند پاسخگوی مسئله ایران باشد، زیرا در نیافته که این رژیم روی انبار باروت نارضایتی جامعه ایران و خشم مردم ایران نشسته است. در نظر نمیگیرد که در درون این حکومت یک منازعه عمیق و لاینحل بر سر توقف جنگ و یا ادامه جنگ در گرفته که موجودیت این رژیم رو تهدید میکنه و باز در نظر نمیگیرد که صلح تنابدار این رژیم است و اگر ناگزیر به انتخاب شود جنگ را 100 بار به صلح ترجیح میدهد. تکرار میکنم، اگر این رژیم مجبور به انتخاب را شود جنگ را 100 بار نسبت به صلح انتخاب میکند و از همه مهمتر بر این واقعیت چشم پوشیده شده که یک جنبش سازمان یافته، اون هم از کانونهای شورشی در همافزایی با قیامها، نیروی واقعی تغییر در ایران هستند. این برداشتم که سرنگون نشدن این رژیم در اثر جنگ به معنای قوی تر شدن این رژیم است کاملا اشتباه است. این تصویری است که خود رژیم در صدد ساختن اونه. تنش‌ها و خطرات مزمنی که امروز رژیم در آن دست و پا میزند و به خصوص نارضایتی و خشم عمومی به مراتب بیشتر از گذشته وجود دارد و قیام‌های بعدی در راه است. اقتصاد کشور در حال سقوط آزاد است. تورم و بیکاری و فقر بیداد می کند و از نظر سیاسی پسر خامنه‌ای هرگز نفوذ پدرش برای مهار اختلافات درون این رژیم را ندارد و این رژیم روز به روز متزلزل‌تر می شود. نمایندگان و حضار گرامی، آقای رئیس، همچنان که جهان شاهد بود، نسل جوانی در دیماه ظاهر شد که همراه با کانونهای شورشی با بسیج و سپاه مقابله کردند و در این قیام خود رو به خوبی نشون دادند. اونها منسجمتر و سازمان یافته تر از قبل در تدارک مقابله با نیروهای سرکوبگر در قیامهای بعدی هستند. بله، کسب آزادی به دست مردم ایران امکان پذیر است. میخواهم کلمات جوزپه مازینی، اندیشمند بزرگ ایتالیا رو یادآوری کنم که گفت هیچ ملتی شایسته آزادی نیست و نمیتواند آن را برای مدت طولانی حفظ کند مگر اینکه خودش آن را به دست آورد. انقلاب‌ها باید توسط مردم و برای مردم انجام شوند. در چنین شرایطی ما اتحادیه اروپا و ایتالیا را به ترسیم سیاست جدیدی فرا می‌خوانیم که بر پایه همین واقعیت‌ها باشد. اگر این سیاست، یعنی سیاست موجود، تغییر نکند، این استبداد دینی است که از آن سود میبرد. این ملاهای حاکم بر تهران هستند که از آن سوء استفاده میکنند. آن هم برای استمرار سرکوب و همچنین برای اعدامهای هرچه بیشتر. از ابتدای سال 2026 اعدامها به حدود 1000 مورد رسیده است. از جمله اعدام 10 زندانی سیاسی شامل اعضای
مجاهدین و همچنین شورشگران قیام که عکس‌های اونها رو من اینجا با خودم دارم. اینها عکس‌های 10 تن از اعضای سازمان مجاهدین هستند. اونها رو اعدام کردند. و این هم عکس‌های تعدادی از شورشگران قیام که به همراه کانون‌های شورشی فعالیت داشتند و باز در همین مدت اعدام شدند. همچنین در کنار این سرکوب اقلیت‌های دینی همواره جریان داره، از جمله بستن 10 کلیسا و دستگیری مسیحیان که هر روزه در سراسر ایران در جریانه. همین دیروز کارشناسان سازمان ملل مصادره محوطه کلیسای انجیلی سنت پیتر در تهران و همچنین اخراج اجباری 27 عضو اقلیت مسیحی ارمنی و آشوری ساکن اونجا رو محکوم کردند. نتیجه اینکه اتحادیه اروپا برای داشتن نقش مثبت در خاورمیانه و روابط فعال به سود ملت‌های دو طرف فقط یک راه حل داره که عبارت است از حمایت از مردم و مقاومت سازمانی یافته آنها. باید اضافه کنم که اروپا با نادیده گرفتن مردم ایران و همچنین نادیده گرفتن مقاومت سازمان یافته مردم ایران خودش رو از مؤثرترین اهرم در سیاست‌هاش در قبال ایران محروم کرده. در روزهای اخیر خوشبختانه دولت انگلستان سپاه پاسداران رو در فهرست سازمان‌های تروریستی قرار داد. مقاومت ما از سالها پیش بارها خواستار این تصمیم شده بود. اکنون تمام قاره اروپا به جز 1-2 استثناء به ماهیت تروریستی سپاه پاسداران پی بردند و به طور رسمی اذعان کرده اند و الان از جمله ایتالیا میتواند پیشتاز باشد برای اینکه مبارزه مردم ایران برای سرنگونی این رژیم و نبرد کانونهای شورشی در مقابله با سپاه پاسداران رو به رسمیت بشناسند. دوستان عزیز، طنز تاریخ اینجاست که امروز پسر شاه برخلاف خواست مردم ایران برای بازگشت ایران به گذشته فعالیت و تبلیغ می کند. این فعالیت ها که با جعلیات و فریبکاری های تلویزیونی و اینترنتی صورت می گیرد در ماه‌های اخیر به میزان زیادی افشا و به خصوص در اروپا بی‌اعتبار شده است. شکی نیست که اتخاذ یک سیاست صحیح در قبال ایران از طرف اتحادیه اروپا و قرار گرفتن اون در کنار مقاومت سازمانی یافته مردم ایران فضایی برای جریان‌های انحرافی باقی نمی‌گذارد. نمایندگان محترم مردم ایتالیا، آقای رئیس، ایتالیا و اتحادیه اروپا با اتخاذ یک موضع قاطع در مقابل دیکتاتوری تروریستی حاکم بر ایران نباید بر جنایات ضد بشری این رژیم چشم ببندند و به سردمداران آن مسئولیت بدهند و الا این رژیم جنایاتش را در داخل و خارج ایران ادامه می‌دهد و همچنین تشدید می‌کند. بگذارید تصریح کنم که اروپا زمانی در خاورمیانه از اعتبار برخوردار می‌شود که در کانون اصلی بحران در منطقه، یعنی در مورد ایران، نقش مؤثر و فعال ایفا کند و این چیزی نیست جز به رسمیت شناختن اراده مردم ایران برای سرنگونی این رژیم و برپایی یک جمهوری دموکراتیک. یک جمهوری دموکراتیک بر اساس جدایی دین و دولت، برابری زن و مرد، لغو حکم اعدام، یک ایران غیر اتمی عاری از تسلیحات کشتار جمعی،
مبتنی بر صلح و همزیستی و همکاری‌های بین المللی و منطقه‌ای. جمهوری دموکراتیک هدف دولت موقت اعلام شده توسط شورای ملی مقاومت ایران است. شعار مقاومت و دولت موقت همواره صلح و آزادی بوده و هست. در ایران کسی جز بقایای شیخ و شاه خواهان جنگ نیستند. مقاومت ما مفتخر است که در سراسر تاریخ این رژیم پرچمدار صلح بوده است و در سالهای جنگ ایران و عراق در دهه 60 مقاومت ما توانست خمینی را وادار به پذیرش آتش بس کند و به قول خود خمینی جام زهر را سر کشید و در سالهای بعد این مقاومت ایران بود که برنامه‌های بمبسازی اتمی ایران رو افشا کرد. ما از 22 سال پیش اعلام کردیم که راه حل ایران نه مماشات است و نه جنگ، بلکه راه حل سوم است، یعنی تغییر رژیم توسط مردم ایران و مقاومت سازمانی یافته آنها. امروز هم تاکید می‌کنم که لازمه صلح و امنیت پایدار در منطقه سرنگونی این رژیم است و این بر عهده مردم ایران و قیام‌های آنها و ارتش آزادی بخش ملی ایران است. خوشبختانه بیانیه اکثریت هر دو مجلس ایتالیا الگوی درخشانی از یک سیاست صحیح در قبال ایران است. آنها اعلام کرده‌اند که حمایت از دولت موقت و جنبش مقاومت گامی ضروری در جهت برپایی دموکراسی و ثبات در ایران و تحقق صلح و همزیستی در منطقه و جهان به شمار می آید. امیدوارم که دولت ایتالیا و اتحادیه اروپا از این روشنبینی و واقع‌گرایی نمایندگان مردم ایتالیا پیروی کنند. از همه شما متشکرم.